در شهر خوجند چمپیونات تاجیکستان اوید با تنیس روی میز بین کلانسالان برگزار شد. در این چهاربینی ورزشی که با مقصد دریافت بهترین تنیس بازان کشور در سال جاری طی 4 روز در مجمع ورزشی سوخت آرنا مرکز ولایت سوخت با تشبث کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگیری فدراسیون تنیس روی میز کشور برگزار شد. نزدیک 100 نفر ورزشکار از شهر دوشنبه، شهر و ناحیه‌های تابع مرکز کشور، ولایت‌های سوخت و ختلان و ولایت مختار کوهستانی بدخشان اشتراک و مهارت‌سنجی کردند. در زمان استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان سایر ورزش از جمله تنیس روی میز رشد یافته ایستاده است. چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به تنیس روی میز بین کلانسالان در تالار نوبنیادی سوخت آرنا شهر خوجند در سطح بلندی ورزشی تشکیل برگزار گردید که در این چمپیونات مذکور 12 دسته‌های مردانه و 8 دسته‌های زنانه اشتراک داشتند. در آینده با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان با دستگیری فدراسیون تنیس تاجیکستان تنیس روی میز تشویق و ترغیب یافته و ورزشگران دسته یکچین جمهوری تاجیکستان در چمپیونات‌های آسیا، جهان و بازی‌های المپی اشتراک کرده پرچم جمهوری تاجیکستان را بالا می‌بردارند. مورد به ذکر است که از طرف فدراسیون تنیس روی میز کشور با مکتب ورزشی ولایت سوخت 8 عدد میز زمانوی تنیس تحفه کرده شد که این برای رشد این نمود ورزش در ولایت زمینه مساعد می‌گذارد. مسابقه در نمودهای انفرادی، جفتی آمیخته و دستوی جریان گرفته ورزشکاران برای دریافت مقام‌های فخری تمام ملکه و مهارت خود را نشان دادند. در واخوری‌های جفتی آمیخته مقام اول را ورزشکاران دسته ختلان 2 دمیر شادیزاده و سمیه امیری صاحب کردند. در واخوری‌های جفتی مردانه مقام اول نصیب عظیم و امین مولانوفا ورزشکاران شهر دوشنبه گردید. در رقابت‌های جفتی زنانه دینار اسماعیل و ورزشکاری شهر دوشنبه و سمیه امیری تنیس بازبانوی دسته ختلان 2 زینه اول را صاحب کردند. در واخوری‌های انفرادی جای اول بین مردان نصیب عبیدالله سلطانوف ورزشکاری شهر دوشنبه گردید. بین بانوها مقام اول را ورزشکاری دیگری شهر دوشنبه دینار اسماعیل و صاحب شد. در واخوری‌های دستوی هم بین مردان و هم بین زنها مقام اول را ورزشکاران شهر دوشنبه صاحب کردند. مقام دوم در واخوری‌های دستی بین مردان نصیب ورزشکاران دوشنبه 2 و جای سوم نصیب دسته سوخت گردید. در واخوری‌های دستوی همچنین بین بانوها تنیس بازبانوهای دسته سوخت صاحب جای دوم و ورزشکاران دسته ختلان 2 صاحب جای سوم شدند. با غالبان و جایزه‌داران این چهاربینی ورزشی مدال و افتخارنامه‌های کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و مبلغ‌های پولی فدراسیون تنیس روی میز کشور در فضای تنتنوی سپاریده شدند.